با عرض سلام و ادب، خوش آمدید به کیزیس میدیا، بخش آموزش پریمیرپرو از مبتدی تا حرفه‌ای. خواجه ضمیرالدین هستم، راهنمای شما در این بخش. در این درس سوم از مجموعه درس‌های آموزش پریمیرپرو ما برای شما سورس پنل را تدریس می‌کنیم تا باشد آمادگی بیشتر برای ویرایش ویدیوهایتان داشته باشید. پس وقت ضایع نمی‌کنیم، بیایید که بریم به پریمیرپرو. این قسمت سورس پنل از جایی که فایل ها از پروژکت پنل در اینجا نمایش نمیشه. شارتکت برای سورس پنل شیفت پلاس 2 است. ما در قسمت دیگه باشیم اگر شیفت پلاس 2 را فشار بدیم ما را به سورس پنل میبره. اگر سورس پنل کلوز هم باشه و یا در قسمت دیگه باشه شیفت پلاس 2 را کلیک میکنیم، در اون صورت برای ما سورس پنل باز دوباره ظاهر میشه. و این رو ما میدونیم که از جایش میدونیم که در اول لیست و یا در آخر لیست در قسمت میتونیم که ما انتقال بدیم. و همچنان اگر سورس پنل نباشه یکی خود طریقی بود که از طریق شیفت 2 میتونستیم این رو پیدا بکنیم. چون میتونیم بریم به ویندو و در اینجا به نام سورس مانیتور میتونیم که ما سورس پنل از طریق هم پیدا بکنیم. سورس پنل ما پس دوباره به جای خود بیاید. البته یادتان باشه که سورس پنل را همچنان به نام سورس مانیتور یاد میکنم. خب اگر ما بخوایم کدام فایل خود از پروژکت پنل در اینجا نشان بدیم، در پروژکت پنل برای فایل ما فقط دبل کلیک میکنیم و فایل ما در اینجا میآید. و از دکمه ها در قسمت پایین سورس پنل است که هر کدام از یک وظیفه خاص خود داره. اول دکمه پلی استاپ. اگر ما بخوایم توسط دکمه ویدیو خود پلی بکنیم پلی میشه، اگر بخوایم استاپ بکنیم استاپ میشه. در پهلوی از این طرف و این طرفش دو دکمه دیگه است که استپ فارورد ون فریم، یعنی یک فریم میتونیم پیش رو بریم و یا 1 میلی سکند و میتونیم که 1 میلی سکند و یا 1 فریم به عقب بریم. ما از این دو دکمه استفاده میکنیم. این دو دکمه دیگه go to out go to in. این دو دکمه چی است؟ وقتی یک قسمت از این ویدیو رو انتخاب بکنیم به خاطر ادیت کردن، مثلا ما این ویدیو رو انتخاب میکنیم تا جایی که این ویدیو پرنده ها هست ما میخوایم فقط همین قسمت شما در تایملاین برده و از این قسمت شما استفاده کنیم به خاطر ادیت کردن. پس ما میتونیم که همین قسمت مارکن و مارک اوت بکنیم. این مارکن میشه و این مارکن و مارک اوت کرده گیره همین قسمت شما انتخاب کردیم. میتونیم فعلا ویدیو رو گرفته توسط موضوع خود ببریم راست به تایملاین پنل. فعلا البته فقط 40 ثانیه از ویدیو آمد که 40 ثانیه هم فقط همین ویدیوی پرنده ها هسته. همین قدر چیزی را که ما در اینجا انتخاب کردیم. ما میدونیم که کدام بخش دیگه‌اش هم انتخاب بکنیم در پهلوی از بگذاریم. مثلا ما میخوایم که دفعتاً بخشی در پهلوی از است این شروع شود. ما میخوایم که مثلا از این قسمت دیگه هم بر ما در این قسمت دیگه شما میخوایم فقط این قسمتش رو انتخاب میکنیم. از اینجا مارکنش میکنیم و تا این قسمت میگیم مارک اوت و این قسمت دیگه شما میگیریم این قسمت تایملاین پنل میاریم. این شد ویدیوی قسمت دیگه ویدیو. البته ما مکمل ویدیو رو انتخاب نکردیم، فقط دو قسمتش ما انتخاب کردیم. این از وظیفه مارکن و مارک اوت و وظیفه از این دو دکمه چی بود؟ go to in go to out. وقتی ما بخوایم از یک طرف مارکن و دیگه طرف بریم ما میتونیم که از این انتخاب بکنیم. مثلا فعلا ما دیگه قسمت هستیم، اگه بخوایم در شروع از این مارکن خود بریم ما میره دکمه رو کلیک میکنیم میره در شروعش و اگه دکمه دیگه رو کلیک میکنیم میره به آخرش. این بود وظیفه مارکن مارک اوت go to in go to out. اگر ما بخوایم که مارکن و مارک اوت این از پس دوباره درو بسازیم فقط بالای زیر رایت کلیک کرده اینجا میریم clear in and out. وظیفه insert و override چی هسته؟ اگر ما بخوایم که کدام ویدیو دیگر در یک بخش از این ویدیو ما بخوایم که در میانه و یا در یک قسمت از این ویدیو او را ما بخوایم که بیاریم میتونیم که ما از insert استفاده بکنیم. مثلا بعد از این ویدیو ما یک ویدیو دیگر بیاریم. این ویدیو رو میخوایم که در این قسمتش بیاریم
ما چی میگیم؟ میگیم insert. وقتی ما insert گفتیم تایم از این ویدیو که 3 دقیقه و 45 ثانیه بود در برازی اضافه شد. این تایم از این 10 دقیقه شد. ویدیو رو که ما در سورس پنل انتخاب کردیم وقتی ما insert گفتیم مستقیم آمد به تایمر پنل و ویدیویی که در تایمر پنل بود رو به دو بخش تقسیم کرد، خودش در میان از او جای گرفت بدون از اینکه از اون ویدیو تو وقتش کم شد. این بود وظیفه insert در سورس پنل. حالا override چی میکنه؟ override یعنی جایگزینی میشه. اگر یک قسمت شما میخوایم که از این قسمت به بعد این فایل ما جایگزین از این ویدیو شود، چه قسم این فایل میبینین که 6 دقیقه و 28 ثانیه مدت از این فایل ما هست، پیرن چیزی که در تایمر بنر هست. ما میخوایم فایل دیگه که 3 دقیقه و 45 ثانیه هست جایگزین از این قسمت ازش ما از override استفاده میکنیم. در اینجا میبینین فایل ما 6 دقیقه و 28 ثانیه است، زیاد نشد. چی شد؟ این فایل مستقیم جایگزین از این فایل دیگه شد. اما قسمت از او را دیلیت کرد و خودش جای از او را گرفت. که این بود وظیفه override و insert. وظیفه export frame چی است؟ export frame مثل اسکرین شات کار میکنه در بخش سورس پنل. اگر ما بخوایم که یک قسمت را در سورس پنل بخوایم که یک فوتو بگیریم ازش، یک عکس بگیریم، ما میتونیم که همون قسمت را دیگه بیایم و بگوییم که export frame. وقتی ما export frame میگیم بر ما این یک باکس میاد که در اینجا میتونیم با فریمی که ما اکسپورت میکنیم برای اون میتونیم یک نام بدیم. مثلا چه میگیم؟ براش نامش فوتو میبریم. میتونیم که فرمتش رو انتخاب بکنیم و بیت مپ ایمیج باشه، جی اف باشه، جی پی جی باشه، پی ان جی باشه و هر فرمت دیگه ما میتونیم که انتخاب بکنیم. دیفالت پیناش هست، بیت مپ ایمیج هست، پس ما اون رو میبریم و در کجا میخوایم که ثبت شود. ما میتونیم که ایرا انتخاب بکنیم از اینجا که در کدام قسمت ایمی اکثر که ما فریم رو که ما اکسپورت میکنیم در کدام قسمت باعث فوتویی اکسپورت شما میتونیم که یک فولدر انتخاب بکنیم از اینجا برش. اینجا یک جای دیگر هم داریم. اگر این تگ مارک باشه import into project، اگر تگ مارک اینجا اوکی باشه پس این چی میکنه؟ این مستقیم وقتی ما اوکی میگیم این به پروژکت پنل میره، به جای دیگه نمیره، با پروژکت پنل باعث فوتو اضافه میشه. و اگر این تگ مارک نباشه پس اون جای رک ما از طریق براوزر انتخاب کردیم و پاتی رک انتخاب کردیم در اونجا باعث فوتو دو قسمت سیو میشه. و اگر ما ایمپورت میگیم در این قسمت اینجا وقتی ما اوکی میگیم میاد در قسمت پروژکت پنل تو دیگه سیو شد. ما میتونیم بعد این فوتو خود ما میتونیم که باعث فوتو در قسمت تایملاین پنل خود میدونیم که ما بعدا باعث فوتو استفاده بکنیم. این فوتو ما این رو میتونیم که تایم فوتو فضیات بسازیم و کم بسازیم و مربوط خودمون میشه. باعث یک فوتو سیو شد. این بود وظیفه اکسپورت فریم. اوکی. یک چیز دیگه فراموش نشه که در اینجا دو دکمه دیگر هم داریم، drag video only، drag audio only. اگر ما بخوایم که فعلا تنها ویدیو زیر بدون ساوندش ما تایملاین پنل ببریم از این دکمه استفاده میکنیم، میگیم drag video only. چی میکنه؟ بر ما تنها ویدیوش آورد. اوکی. change sequence setting فرق میکنه. ما در قسمت وقتی که آپشن برام اومد همیشه میگیم change sequence setting. اوکی. بعدا در قسمت sequence setting میگیم که sequence setting چی هست. یا در بخش تایملاین اشاره میخونیم. ما فعلا چی کردیم؟ فقط ویدیو زیر انتقال دادیم و ساوندش نامده اینجا. در قسمت تایملاین پنل ما اومده اما فقط ویدیوش اومده و در قسمت ساوندش نیست. اگر ویدیوش نباشه ما تنها میخوایم که تنها آدیو زیر انتقال بدیم پس ما میگیریم آدیوش انتقال میدیم و آدیوش این قسمت آمد و بخوایم که کدام ویدیو دیگر رو بالا ازی پرتیم پس میتونیم که با کدام قسمت رفته و یک ویدیو دیگر انتخاب بکنیم و این رو میگیم تنها ویدیو اونلی، تنها ویدیو زیر میگیریم و این قسمت از ما میتونیم که
از یه ترک ویدیو اور آدیو اونلی، یک تنها آدیوشه و یا تنها ویدیوشه از این قسمت با این دو دکمه انتخاب بکنیم. یک بخش آخر، یک دکمه آخری که در این قسمت میخوام براتون بگم این از اد مارکر. اد مارکر از نامش پیداست، مثلا ما میخوایم یک جایی را یک نشانی بکنیم که از این قسمت تا این قسمت و یک قسمت ما نشانی بکنیم، از اد مارکر استفاده میکنیم. چه قسمت استفاده میکنیم؟ مثلا یک قسمت خاص از این ویدیو خودم ما میگیریم که نشانی میکنیم، مثلا میگیم که از این قسمت تا این قسمت این ویدیو پرنده ها هسته. فرض کنید از این قسمت شروعش ما میگیم که از این قسمت شروع از این ویدیو برای ما مارک بگیره، اد مارکر تی برای ما مارکر استفاده بکن. میبینی که این ویدیو در کجا ختم میشه و دی ویدیو قسمت دیگه از این ویدیو در کجا شروع میشه. تا این قسمت که ویدیو هسته، ویدیو پرنده ها تا این قسمت هسته. از این قسمت به بعد میگیم که یک مارکر دیگه استفاده میکنیم، یک مارکر دیگه برش میگذاریم، میگیم که مثلا برایت مون نام ازیش میگذاریم یا نایت نامش میگذاریم. تا این قسمت دیگه میریم و این هم یک تا این قسمت میگیم که ویدیو قسمت از ویدیو خلاص میشه و ویدیو دیگه شروع میشه. از این قسمت یک مارک دیگه میگذاریم، میگیم که مثلا مون نامش میگذاریم، بعدن چه قسم نام میگذاریم، پس دوباره میگیم فقط بریم یک مارک کده میریم. از این قسمت به بعد این ویدیو دیگه شروع میشه، یک قسمت دیگه شروع میشه، اینجا یک مارک دیگه میگذاریم. پس دوباره ما یک شارتکت داریم به خاطر از اینکه از یک مارک خود مثلا به دیگه مارک خود بریم. چی هست؟ شیفت ام اگر بزنیم از یک مارک به دیگه مارک ما رو میبره، از یک مارکر به دیگه مارکر. شیفت ام ما رو به مارکر دیگه میبره. اگر بخوایم به مارکر قبلی ما بیایم در اون صورت ما کنترل شیفت ام میزنیم، کنترل شیفت ام به مارکر قبلی ما. اگر بالای مارکر خود ما کلیک بکنیم، بالای مارکر ما میتونیم برای یک نام بگذاریم. مثلا نام ازی میمونیم برز نام ازی میمونیم و میتونیم که رنگ هم برای شکل رنگ هم انتخاب کنیم. مثلا رنگ ازی ما رنگ سرخ انتخاب بکنیم، رنگش رنگ سرخ شد. ما میتونیم که همین قسمتی که ما برز نشه که اگر بالای از ماوس بخواد بریم میره بر ما نشون میده که مارکر ما کدام قسمت هست. و یک چیز دیگه را متوجه باشین، وقتی که ما در این قسمت سورس پنل خود البته بالای ویدیو را این ویدیو است که ما اینجا تایمر پنل آوردیم، در این قسمت اگر ما مارک کده میره در این قسمت هم این مارکرای ما اضافه شده میره، نشان داده میره. و اگر ما بخوایم که این مارکر که ما برس مکمل داشته که این قسمت مکمل سرخ بسوده بر ما آلت ما کم گرفته و بالای از ویدیو خود کلیک میکنیم و این کش میکنیم به این طرف مکمل این ویدیو ما را این قسمت را که ما مارک کردیم قسمت رو ما نشان میده. تا این قسمت دیگه اینجا یک شیفت ام میزنیم ما را به مارک دیگه ما را برام نشان میده. بالا از این مارک خودم دبل کلیک میکنیم و برش یک نام میگذاریم. مثلا نام از این میمونیم نایت نامش برش به نام نایت میدیم این قسمت و یک رنگ برش انتخاب میکنیم، میگیم این رنگ بر ما بالایزی بگذار. این رنگ شد و باز هم آلت ما کم گرفته، بالایزی کلیک میکنیم و این را کش میکنیم تا این مارک دیگه ما از این قسمتش گرفته و تا این مارک دیگه خود میره میاره و باز میگیم شیفت ام وارد مارک دیگه ما میره. این مارک هم دوباره جبر کلیک کرده، نام زیر مثلا میمونیم مون و رنگ هم برش انتخاب میکنیم، میگیم به این رنگ بسازه شده. اوکی باز هم با آلت کلیک کرده و بالای کلیک میکنیم و از این قسمتش گرفته یا تا این مارک دیگه خود میاره. باز میگیم شیفت ام و در مارک دیگه ما رو میاره شیفت ام. اوکی کنترل شیفت ام اوکی بالای مارک دیگه خود کلیک میکنیم و ایرام رنگش هم مثلا به این رنگ میمونیم و نام از این رو میمونیم سی بهر. اوکی بازم آلت کلیک کرده وارد کلیک میکنه و این از این قسمت گرفته تا این قسمت میاره. این است وظیفه مارک کردن. مثلا ما این ویدیو خود مارک کردیم در این قسمت و این مارک ما در این قسمت هم آمد. وقتی ما در این قسمت بریم از این قسمت ویدیوهای برد شروع میشه، چون مارک کردیم نشانی کردیم که در این قسمت دیگه چی چیز است و در این قسمت دیگه گفتیم نایت، پس نایت آمد و این قسمت دیگه ما مون انتخاب کردیم، پس اون ویدیو است اون قسمت است و این قسمت سی گفتیم اما قسمت سی است. ما میدونیم که ویدیو خود این قسمتش مارک کرده و برای زو نام بگذاریم و بعداً به خاطر ادیت کردن ما برای ما آسانی شد. اگر ما بخوایم دیر از این قسمت و این قسمت کات بکنیم و یا چیز دیگه بکنیم ما میتونیم که این قسمت هم انتخاب بکنیم. و یا در این قسمت هم اگر ما بخوایم که مثلا مارکین بکنیم
دفعه مارک اوت میکنیم تا میتونیم که همون قسمتش هم وارکل و مارک اوت کرده و اینو گرفته همون قسمت خاصش دیگه اضافه بکنیم. خب این بود وظیفه اد مارکر. خب دوستایی بود درس سوم ما بخش سورس پنل. امید است که چیز مفته باشین. اگر سوالات و یا پیشنهادات دارین در بخش کامنت نوشته انشاءالله به زودی برش رسیدگی میکنیم و فراموش نکنید که ویدیوها رو لایک کرده و چینل رو سابسکرایب کنید. تا درس بعدی وقتتون خوش. الله نگهدار.